الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. مستقیما میرم سراغ موضوع برنامه و اینکه امروز چی میخوایم بگیم. من فکر میکنم و البته اونی که از تعالیم دینی یاد گرفتم، کسی که قرآن رو نداره چی داره و کسی هم که قرآن رو داره چی نداره. هر کسی که قرآن رو داره و قرآن رو میخونه و قرآن رو میفهمه و به اون انس گرفته و عمل میکنه، همه چی این دنیا رو داره، همه لذت ها، همه خوشی ها. اون خوشی و لذتی است که در درون انسان بهش احساسش میکنه و اون رو میفهمه و اون رو درک میکنه و لمس میکنه. ما امروز هم داریم در مورد سوره فاتحه صحبت میکنیم. سوره فاتحه مهمترین سوره در قرآن کریم، بزرگترین سوره در قرآن کریم هست که شرح اون در تمام قرآن کریم اومده. 7 آیه‌ای که سنگین ترین، بهترین و مهمترین آیات هستند. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی هستند. هر سلام در خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته و همچنین بینندگان عزیز خدمت همتون عرض ادب و سلام دارم. ممنونم. هفته گذشته در مورد سوره فاتحه ما مطالبی رو گفتیم و در مورد اسمهای این سوره، در مورد فضائلش هم مقداری صحبت کردیم. جای بحث بسیار زیاد هست در بحث فضائل سوره فاتحه و همونطوری که خود سوره بسیار مهمه، فضائلش هم بسیار زیاد هست، ولی به همون اندازه ما اکتفا میکنیم و میریم سراغ این که موضوعاتی که در این سوره هست، این سوره چه موضوعاتی رو مورد بررسی قرار میده. حالا من شاید نیاز باشه برای بینندگان عزیز کوتاه و مختصر اگر در فضائلش هم یادآوری کنید، اشکالی ایرادی نداره، خیلی هم مناسب هست. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خلاصه در مورد فضائلش چند حدیث بود که هفته گذشته هم مطرحش کردیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم از این سوره به عنوان بزرگترین سوره قرآن و افضل قرآن و همچنین اخیر قرآن و همچنین نور و فضائل زیاد دیگری یاد شده. بله. اما در مورد موضوعات این سوره که خداوند فرمودند که ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم، 7 من المثانی 7 تکرار شونده. حالا اینجا خیلی از علما گفتن که منظور از 7 من المثانی 7 آیه هست از این سوره، که حالا بعضی ها میگن که خود بسم الله هم جزوی از این سوره هست. بله. و بعضی ها میگن که میشه 7 آیه دیگه. بله. بعضی ها میگن که اهدنا الصراط المستقیم آیه 5 هست، صراط الذین انعمت علیهم این آیه 6 هست و باقی هم میشه آیه 7. از غیر المغضوب میشه آیه 7. بله. و اون دسته که این رو میگن و غیر المغضوب علیهم ولا الضالین رو یه آیه مستقلی میدونند. بله. بسم الله رو جزو سوره فاتحه نمیدونند. بله. یعنی همچنان همه بر این متفقن که 7 آیه هست. بله بله. ولی قرآن میفرماند که 7 تکرار شونده. بله. آیا این 7 تکرار شونده منظور 7 آیه هست یا 7 موضوع هست؟ 7 موضوعی که تکرار میشه. 7 موضوع میکن داره، حالا 2 تا موضوع هم در یک آیه بیاد. پس ما الان از دیدگاه این که 7 موضوع قرآن این سوره مطرح کرده که به عنوان 7 موضوع اساسی قرآن هست. بله. که این 7 موضوع هم حقیقتا بعد خلاصه میشه در 2 تا چیز. یکی شناخت خداست و یکی خود انسان هست که انسان چه وظایفی داره. بله. یکی در بحث شناخت خدا که از این 7 موضوع اولا بحث الوهیت هست، ربوبیت هست، اسماء الحسنا هست، قیامت هست و بعد بحث عبادت هست، استعانت هست و بعد راه شناخت راه هست. جالب. این 7 موضوع اساسی قرآن است که شما هر قرآن نگاه کنید همه اینا هست.
هر جای قرآن کل قرآن به یکی از این موضوعات اشاره میکنه. بله کل قرآن میاد این 7 موضوع رو شرح میده برای ما. مثلا الحمدلله الوهیت هست که ستایش کاملا فقط از آن الله هست. برای چی؟ رب العالمین هست. ربوبیت، این رب چه صفاتی داره؟ از بارزترین صفاتش اینجا میاد که الرحمن الرحیم هست، پروردگار رحمان هست و رحیم هست. بعد مسئله قیامت میاد، ایاک نعبد، عبادت هست، ایاک نستعین، کمک خواستن از خداوند هست برای اینکه بتونه عبادت کنه، بتونه وظایف انجام بده. عبادت چیه؟ یا فقط عبادت نماز خوندن و زکات دادن این هاست، یا اینکه نه بحث خیلی گسترده تر هست بحث قرآن در این مورد. و بعد راه و انتخاب راه، از خدا میخواد که راه درست نشونش بده، از راه بدکاران نجاتش بده. این 7 موضوع وقتی که بحث امت‌های گذشته ما تو قرآن میخونیم و خدا اونها را هلاک کرد، برای چیه؟ همون غیر المغضوب علیهم ولا الضالین هست دیگه. بله. همیشه در امت‌ها این دو گروه بودن، یکی مغضوب علیهم، یکی هم گمراهان. مغضوب علیهم که حقو میدونستن، که از بردی از تعابیر قرآن هست که کفار میدونسته، کافر کسی است که میدونسته اما حقو میدونه ولی انکار میکنه. یه گروهی هستن که پیرو هستن، نمیدونن، همینطوری انجام میدن یا همینطوری خدا را میپرستن. همیشه این دو گروه بودن دیگه. و گروه برتری که انسان مؤمن از خدا میخواد چیه؟ که راه حق رو نشونش بده، راه راست، راه انبیا، صدیقین، شهدا، صالحین. اینها این موضوعات کلی اساسی قرآن هست که همه قرآن در این مورد صحبت میکنه. شناخت خداوند که خداوند داره خودش رو معرفی میکنه خیلی بحث مهمی است، زیرا علت گمراهی انسان ها در چیه؟ در اینکه خدا رو درست نشناختن. پس خداوند ابتداء خودش رو معرفی میکنه. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم. بعد قیامت هست که مالک یوم الدین هست. حالا بحث عبادت میاد، چون خدا را درست نشناخته انسان اینجاست که دچار انحرافات میشه، یا منکر وجود خدا میشه، یا اینکه نه خدا میپرستد اما بین خودش و خدا واسطه‌ای قرار میده، راههای انحرافی داره. استعانتش از خدا نیست، از غیر خدا هست. پس این دو میشه بارده میگیم که این 7 موضوع هم حقیقتا یکیش در مورد خداست، بله، یکم مورد خود انسان هست. همطور در حدیث صحیح فرمودن قدسی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی. یک قسمتش که حق خداست که الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بعد میگن که ایاک نعبد، بعد ایاک نستعین، از تو کمک میخوایم. میگی که حالا بندم هر چی میخواد بهش میدم. اهدنا الصراط المستقیم، تقاضایی که انسان میکنه حالا که حق چی میخوام. پس این میشه یه بخشش در مورد خداونده، بخش دیگر در مورد خواسته های انسان. خواسته های انسان هست و خداوند شناختن این اساس هست، خیلی مهم هست که انسان همونطور که فرمودن که و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، که منو بپرستن. اگر خداوند خودش رو به ما معرفی کرده که من چه ذاتی هستم تا بتونیم او رو درست عبادت کنیم. چاله. عبادت. پس این قسمت اول قرآن معرفی خداست و بعد انسان خودش، چون الان کل خطاب قرآن هم متوجه انسان هست. بله. اونم چه انسانی که عاقل هست. من فهمم که ما یعقلها الا العالمون. همیشه خطاب قرآن متوجه انسانی که عاقل هست، میفهمه، تفکر میکنه، عقل. بله. چون دعوت به تفکر و تعقل میدهد. خب بس این 7 موضوع اساسی قرآن ما میتونیم بگیم که بحث الوهیت هست و ربوبیت و اسماء و صفات هست و قیامت هست و عبادت هست و استعانت هست و شناخت راه. بسیار جالب. شناخت راه. حالا شما هر جای قرآن نگاه کنید ما همه اینو داریم. کل قرآن کریم داره در این موضوع حرف میزنه. اونجایی که بحث قصص پیامبران رو میگه، اونجایی که بحث هلاک ملت‌های دیگر رو میگه، اونجایی که هر جا شما میخونید باز به این موضوع ربط داره. و نکته جالبی که وجود داره، تفاوتی که این سوره با بقیه قرآن کریم داره اینه که انسان داره با خدا حرف میزنه. در بقیه قرآن کریم دستورها از طرف خداست به انسان، ولی این سوره ما داریم با خدا حرف میزنیم، صحبت میکنیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. حتی اولش هم حمد و سپاسی هم که میکنیم در این سوره. بله. و خیلی جالب است که ابتدا معرفی خداست. بله. و بعد تقاضا میکنه. حتی به این خاطر علما در آداب دعا این است که ابتدا مدح و ستایش خدا باشه
و بعد بیاد تقاضای خودش مطرح کنه. شناخت خدا اول بعد به زبانت بیاری، بگی و خدا را بستایی و بعد تقاضای خودتو بیاری. بله. ابتدا عظمت و بزرگی خدا میاری، بعد نیاز خودتو مطرح میکنی، ضعف خودت خواسته بعد میاد. بله. پس ابتدا بزرگی خدا مطرح میکنه و بعد نیاز خودشو مطرح میکنه. بله، بسیار جالب. ما به همین 7 موضوعی که اشاره فرمودید به عنوان محور موضوعاتی که در سوره فاتحه هست و در کل قرآن کریم، هر جا که انسان آیاتی رو میخونه، حتی قصه‌ای رو میخونه، داستانی رو میخونه از گذشتگان، میبینید در نهایت برمیگرده به همین موضوع. یکی از این مواضعی است که جناب عالی اشاره کردید. مطلب دیگری هست در این باب یا بریم سراغ آیه؟ بله. ترجمه آیات و شرح کلمات محوری در این آیات. بریم سراغ اولا بسم الله الرحمن الرحیم. قصه این که آیه از آیه قرآن کریم هست، یعنی اشاره کوتاهی شد، ولی آیا واقعا کدوم یک ترجیح داره؟ بنا به فرمایش قرآن فاسألوا اهل الذکر. بله. بالاخره متخصصین این قضیه بعد ببینیم که قراء هستن. بله. قراء بسم الله میگن. بله. و صحابه هم نوشتن. بله. حالا میمونه که آیا به عنوان اینکه جزوی از هر سوره هست یا اینکه به عنوان اینکه برای مشخص یه شدن آیه مستقلی هست، برای مشخص شدن ابتدای سوره هست. ولی چیزی که هست، اصحاب رضوان الله علیهم وقتی قرآن رو نوشتن هیچ چیزی غیر از قرآن توش نبود، حتی اسم سوره نبوده توش. چیزی رو از خودشون اضافه نکردن. هیچ چیز، حتی اسم سوره ننوشتن. اون چیزی که حضرت عثمان رضوان الله علیه نوشتن و فرستادن فقط بسم الله الرحمن الرحیم بود در ابتدا سوره. در 113 آیه سوره قرآن ما بسم الله داریم، فقط سوره توبه نداریم. و این نکته رو تایید میکنه اینکه اگه به خاطر فاصله بین سوره ها بود باید سوره توبه هم می‌داشت. بالاخره این گونه هست دیگه. این چیزی که از وقت توقیفی است میاد، چون بالاخره قرا اینجا هستن، اینجا فقها نمیتونن اختلاف کنن، چون اینجا تخصص قرا هست. بله. هر فن یه متخصص داره. متخصص توی فن قرآن قرا هستن. البته قرا به خاطر اینکه بینندگان متوجه این نقطه باشن، قرا که گفته میشه مقصود اونایی نیستن که امروز قاری قرآن. بله. قاری قرآن با قرا فرق داره. قرا کسانی بودند که قرآن رو اون گونه که از طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومده رو سینه به سینه نقل کردن بدون زیاد کردن، حتی لحنی که وجود داشته، حتی نوع قرائتی که وجود داشته. می‌بینیم قرا قرائتشون با هم دیگه متفاوت بوده و این هم برمیگرده باز به نقلی که از پیامبر اکرم علیه السلام. توضیح خیلی خوبی بود. بله. احسنتم. پس قراء قرآن بود کسانی که قرآن رو به ما رسوندن و مثل حفص، عاصم، ابن کثیر، اینها همه میبینیم که بسم الله الرحمن الرحیم رو میگفتن. پس این دیگه میمونه که بالاخره جزوی از قرآن هست. بله. آیه از قرآن کریم هست. آیا سوال اینجاست که آیه از سوره فاتحه هم هست یا یه آیه مستقلیه مثل بقیه سوره های دیگه که در ابتداش این آیه مستقل داره تکرار میشه؟ آیا این هم همین گونه هست یا جزوی از سوره فاتحه است که این هم باز قضایای فقهی برش مترتب میشه که خوندن و نخوندنش چه خواهد شد؟ بعد از میان برنامه جواب رو از جناب عالی خواهم گرفت. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه برمیگردیم و اینکه آیا سوره بسم الله الرحمن الرحیم یک آیه از سوره فاتحه است یا یک آیه مستقله. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبت امروزمون پرداختیم به موضوعات سوره فاتحه. چه موضوعاتی رو در این سوره بحث میکنه که محور تمام آیات قرآن کریم است. این مواضیع و معانی که در سوره فاتحه وجود داره، کل قرآن داره همین حرفو میزنه. کسی که سوره فاتحه رو بفهمه همه قرآن رو فهمیده. به عبارت دیگر صحبت ما به اینجا ختم شد جناب شیخ منصور، به این که آیا بسم الله الرحمن الرحیم آیه از اون 7 آیه که گفتید یکیشون بسم الله هست؟ بله. گفتیم که بعضی از علما میگن که
خود سوره بسم الله هم جزوی از این سوره فاتحه است، به خصوص در مورد سوره فاتحه. بله. اما در باقی سوره قرآن میگن که نه، جزوی از سوره نیست، فقط برای فاصله سوره اما اومده. بله. اما در سوره فاتحه اینو جزوی از خود سوره میدونن. یعنی آیه اول بسم الله الرحمن الرحیم، اولین آیه بسم الله الرحمن الرحیم، بس باقی 6 تا آیه دیگه. اما بعضیا میگن که نه، فقط 7 آیه رو میگن که سوره بقره، سوره فاتحه. خب الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم، 5 تا آیه. صراط الذین انعمت علیهم 6 تا. بعد غیر المغضوب علیهم ولا الضالین میشه 7 تا. 7 تا. اینو 7 تا میدونن. حالا یک بحث فقهی است، اما خیلی جالب هست که شیخ طنطاوی رحمت الله علیه در کتاب خودش تفسیرش الوسیط فکر کنم در مورد بسم الله یک صحبت زیبایی دارن. میگه که هر سوره نامه‌ای از سوی خداست و در این سوره خدا رحمتی قرار داده. خداوندی که خودش به عنوان رحمان و رحیم معرفی کرده دیگه. بله بله. شما سوره را با نام کسی که رحمان و رحیم هست این نامه را باز میکنید. پس میگه که هر سوره مظهری از مظاهر رحمت خداست. حالا شروع میکنید با نام خداوندی که مهربان است و مهرورز. که ببینید که در این سوره چه نعمتی و رحمتی از خدا قرار داده شده. این دید طنطاوی رحمت الله علیه است. بس میگه که سوره قرآن هر کدام خودش یک مظهری از مظاهر رحمت خداست. شروع میکنی، میخوای باز کنی با نام خداوندی که رحمان و رحیم است شروع میکنی. حالا برخلاف سوره توبه که چون ابتداش دیگه خیلی تند و کوبنده هست و بحث اعلان براءت هست و بعد مسئله افتضاح کردن منافقین هست، خیلی تند هست. خب نیومده، با اینکه بارد خودش هم برای جامعه اسلامی رحمتی است، ولی خب این گونه اومده دیگه. این گونه بر رسول الله صلی نازل شده و این گونه هم رسول الله صلی به ما رسونده و قراء قرآن هم این گونه به ما رسوندن. بله. پس هر سوره رحمت خداست. بله بسیار جالب. یک رحمتی برای ما فرستاده. برداشت لطیف و زیبایی است در این خصوص. این که حالا یه آیه از قرآن کریم هست، آیه مستقلی اگه بگیم یا بگیم آیه از سوره فاتحه، چه تأثیری روی خوندن نمازمون داره؟ آیا این که گفته بشه آیه جزو سوره فاتحه نیست باز مترتب قضیه فقهی که ازش منشأ میشه، کسی که نماز میخونه بسم الله رو نگه نمازش درست است یا نیست؟ چون آیه رو ناقص کرده. به اعتقاد خودش دیگه. اگه اعتقاد داره که بعد اینو جزو سوره هست باید بخونه دیگه. چون اعتقادش هست. بله. کسی که این اعتقادو داره، اعتقادی که داره، ولی کسی که این اعتقاد نداره که جزوی از این سوره هست، خب اگه تفاوت جزئی هم قائل شدن فکر کنم. تفاوت این هست که برای خوندنش حتی اونایی هم که میگن جزوی از سوره نیست ولی خوندنش رو در نماز ابتدای سوره فاتحه واجب میدونن. بالاخره خواندن آن جمهور علما بر این هستند که باید خونده بشه، یا سری یا جهری. بله بالاخره جزوی از قرآن هست. بله. حالا چی یا بلند میخونند یا پنهانی میخونند، اکثریت علما بر این هستند که بالاخره جزوی از قرآن هست. اما که رأیی که میگه که اصلا جزء قرآن نیست، نه جزء سوره در ابتدای هیچ سوره چیزی نیست، این قول ضعیفی هست که بله. علما رد کردن. بله. خیلی جالب هست این که امام شافعی میگه اگر نماز جهری بود باید جهری بخونی بسم الله رو هم، و اگر نماز سری بود سری باید بخونی. امام ابو حنیفه میگه نماز جهری باشه یا سری باشه بسم الله رو سری بخونی، نمیگه نخونید، میگه باید بخونید ولی سری بخونید. بله بیشتر علما، حتی امام احمد، امام مالک هم، البته امام مالک بعضیش امام مالک تقریبا رأیی که غالب هست میگه اصلا نخونید. بله. جزء چیز نیست. بله. یه رأی. بله. ولی مهم اینه که خود این بسم الله الرحمن الرحیم در ابتدای سوره که هست و اینکه انسان مسلمان هر کاری انجام میده با نام خدا چقدر تأکید شده. این ارتباطی که انسان همیشه با خدا داره و شروع کردن هر کاری با نام خدا،
یعنی و خیلی زیباست این موضوع و بله. نه تنها به نام خداوند رحمان الرحیم. بله. این خیلی مهمه. خیلی مهم هست همیشه در ارتباط با خدا بودن. رسول الله صلی الله علیه و آله میومدن خونه با بسم الله، میرفتن بیرون با بسم الله، ورود مسجد با بسم الله، خروج با بسم الله، برای قضای حاجت به همین صورت، برمیشن به همین صورت، سوار ماشین میشه انسان با بسم الله. هر حرکتی انسان مؤمن میکنه همیشه یاد خداست. بله. چون انسان مؤمن این اعتقاد داره که لا حول ولا قوة الا بالله، همه چیز از خداست، خدا به من این قدرت داده، پس این کارمو با یاد خدا شروع میکنم. یعنی غافل نبودن از خدا در انجام دادن کارها. بله. مهم مثلا ما سوار ماشین میشیم، انسان سوار میشه امکان داره مشغول هست یا موبایلش دستش هست یا اصلا غفلت داره، یاد خدا نمیکنه. همین که انسان با یاد خدا شروع کنه، دقت کن چه آرامشی که به انسان میده، ارتباطی که با خدا داره، انسانو از غرور دور میکند، از دیدن نعمت از خودش دور میکند. با نام خدا شروع کرده، غذا میخوره انسان بگه بسم الله، با نام خدا شروع میکنه. یعنی زندگی انسان مؤمن اینه که در ارتباط با خداست، همه چیز از خدا میدونه، یعنی با نام خدا من این کار رو شروع میکنم، یعنی خدا به من اجازه داده و من این کار رو شروع میکنم. نقطه‌ای که قابل توجه هست در اینکه با نام خدا گفتن، بسم الله گفتن، اون برداشتی که در فارسی میشه، میگه با نام خدا شروع، این نام خدا رو اولش میاری، ولی در عربی بسم الله گفتن یعنی طلب استعانت کردن از خداوند. بله. این معانی رو مقدار توضیح دادن معنی عربی اون که بیننده‌ای هم که فارسی زبان هست رو در گفتن بسم الله چه تغییری ایجاد بشه. بله، چون به حرف جر. بله. خودش استقلالیت نداره، بعد خودش به تنهایی معنی نداره. به چی؟ به نام خدا. یعنی اینکه شما میخواد بنویسی، میگی که مینویسم با نام خدا، میخوری میگی که با نام خدا میخورم، می آشامی چیزی میگی با نام خدا انجام، میخواید حرکتی کنید، فعالیت کنید، با نام خدا این فعالیت انجام میدم. پس همیشه این میشه که ارتباطش داد با نوع کاری که داری، اما همین کار رو مرتبطش میکنی چی؟ با نام خدا. من به یاد خدا هستم. به یاد خدا بودن انسان را از این که حتی مرتکب گناه بشه در این قضیه باز میداره. با نام خدا، چون داری اسم خدا شروع میکنی دیگه. اینجا مواظب هستی که کاری نکنی که برخلاف خواسته خدا باشه. و در حدیث هم هست که خب صحبت روش هست که هر کاری که در مورد سندش حرف هست، بله مهمی باشه انسان بدون نام خدا شروع کنه، هر کاری تو زندگی همه کارها مهم هست دیگه، ابتره، میفهمم که بی خیر و برکت هست. واقعا انسان وقتی که بی یاد خدا نیست زندگیش ابتر هست. بله. انسان خودش فکر کنه لحظه هایی که از خدا غافل هست چقدر زندگیش بی ارزش هست. از خدا غافل مثل قطع شده از همه چیز. بله. کلمه بسم الله، گرچه ما میگیم بسم الله، کلمه بسم الله همونطوری که در عربیش هم هست یعنی خدایا از تو استعانت میجویم. بله. از نام خدا کمک میخوای. وقتی که میگی به نام خدا یا با نام خدا شروع میکنم، اگه کسی بیاد بگه یا الله رو شروع کنه، آیا این جای بسم الله رو میگیره؟ برای شروع کردن بگه یا الله، بگه من نام خدا رو آوردم دیگه. بله. نه ولی در هدف اصلی اون درخواسته. بله. در واقع بسم الله نوعی دعاست. بله. بله. بالاخره اگه بگیم بالاخره به یه نحوی جا بگیره، ولی بسم الله در ابتدا هر کاری جای چیز کاملتر و شاملتر هست. یعنی عمومیت و شمولیت بیشتری خواهد داشت تا وقتی فقط بگیم که یا الله. بله. بدین خاطر حتی عرب ها وقتی که قبلا در جاهلیت هم کار مهمی بود، قرارداد مهم داشتن، میتونن بسمک اللهم. جالب. بسمک اللهم اینو داشتن. حتی اونها هم یعنی کارهای مهم اساسیشون قراردادهایی بود با نام خدا شروع میکردن. پس نام خدا حقیقتاً انسان مؤمن نمیشه که کاری را انجام بده و بیاد خدا نباشه. خدا در سوره کهف این سرگذشت این دو مرد رو برای ما یاد کرده. اون کسی که دیگه از خدا غافل شد، از خودش میدید، به خدا کفر ورزید، صاحب باغ بود، در این باغ همه نعمت‌ها داشت. دوستش بهش گفت که چرا تو غره رفتی؟ ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله. یعنی بیاد خدا بودن و از خدا دونستن این نعمت‌ها، اینکه همه از طرف خداست، همه از خداست. پس انسان مومن وقتی که بسم الله با کاری میخواد انجام بده،
دقت کنید چه آرامش هم به انسان میده. شما وارد خونه میشید با بسم الله وارد شو، بسم الله نگو، چه تأثیر روحی که انسان خودش احساس میکنه وقتی که با بسم الله وارد میشه و با بدون بسم الله وارد میشه. بله، هر کاری بسیار متفاوت است. بله هر کار انسان شروع میکنه با یاد خدا شروع کنه، یک صلواتی میفرسته بر رسول الله. میخواد الان مثلا سیستمتون رو باز کنید، کامپیوترتون میخواد شروع کنید، قبل از اون نام خدا یاد کن، صلوات بفرست. چه آرامش به انسان میده. خودش یک نوع بازدارنده انسان هم هست از گناهان، از اینکه بخواد صفحه هایی باز کنه که برای ایمان و تقوا انسان ضرر داشته باشه. همین که انسان با نام و یاد خدا شروع میکنه، تذکر به این موضوع خیلی مهمه. حتی در کارهایی که همونطوری که جناب عالی اشاره فرمودید خیلی مهمه. بازدارنده است از بعضی از گناهان، از خیلی از گناهان، و انسان با معنا این رو بگه. مخصوصا اونی که تاجر و کاسب هست متوجه این باشه وقتی که با نام خدا شروع میکنه دیگه کلاه سر کسی نذاره، گران فروشی نکنه، کم نفروشه و خیلی تأثیر داره قطعا این موضوع. بله، حتی اون که معلم هست، اون که معلمه، اونی که الان وسایل تواصل جمعی، این گوشی هوشمندی که اومده و همه چی هم توش هست و اینترنت در اختیار همه است. همین که با بسم الله شروع کنه، تذکری به خودش که با نام خدا شروع کرده و نره سراغ دیدن چیزهایی که دیدن اونها جایز نیست یا خوندن مطالبی که براشون مفید نیست. ولی واقعا همین بحثی که اشاره که تذکری که دادید، انسان وقتی میخواد بره با این گوشیش سر کار بزنه، سر کله بزنه، این بسم الله گفتن واقعا تاثیر داره. مسلمه. بله. یعنی چقدر از ما الان وقتی که میخوایم شروع کنیم اینو باز کنیم بسم الله میگیم، یا یه سایتی میخوایم باز کنیم با بسم الله انسان شروع کنه، خیلی تاثیر میذاره تا اینکه انسان غافل، قلبی که غافل هست خب مرتکب اشتباهات زیاد میشه. ولی قلبی که با یاد خداست، با یاد خدا شروع کرده، حالا چیزی میخواد بنویسه مواظب خودش هست. بله. چیزی میخواد بگوید، چیزی میخواد نگاه کنه، همه مواظب خودش میشه. این یه نوع نیروی بازدارندگی هست، یعنی از این که انسان منحرف بشود و در اینجا که از خدا کمک میخواهد. واقعا این استعانت که خدایا اگه به من کمک نکنی من گمراه میشم، منحرف میشم. همونطور که در بحث عبادت از خدا کمک میخوایم، در بحث اینکه بتونیم در منهیات هم خودمون کنترل کنیم نیاز به کمک خدا داریم. بله. و اصلا مسائل فریبنده بسیار زیاد است، مخصوصا در این وجود اینترنت. حتی اگر انسان به سراغ گناه هم نره، در اتلاف وقت به بزرگترین گناهه، در اتلاف وقت بزرگترین آسیب رو انسان میبینه. کاری رو میخوای انجام بدی، میری سراغ گوشی تلفنت یا سراغ کامپیوترت باز میکنی، کاری که میخوای انجام بدی رو به خاطر وجود قضایای دیگری که مشغولت میکنه وقت زیاد رو از تلف میکنه، به نتیجه هم نمیرسی. و بسم الله گفتن برکت وقت هم میاره. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید. بعد میان برنامه بقیه آیاتی که در سوره فاتحه اومده و معانی که در این سوره هست رو باید با هم مرور کنیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. ما پرداختیم به معانی سوره فاتحه و وارد این شدیم که آیات رو بررسی کنیم. ما تونستیم فقط در مورد بسم الله مقدار بسیار اندکی صحبت بکنیم. علما بزرگان ما کتاب ها نوشتند فقط در مورد بسم الله. هستن کسانی که کتاب های نوشتن فقط بسم الله رو دارن شرح میدن و شرح بسم الله بعضی در تعبیر بعضی میگن کل جهان شرح بسم الله است. بله. با نام خدا. درسته. اشاره کردید در مورد نوشته که استاد سبحانی داشتن در تفسیر سوره. واقعا خیلی چیز قشنگی داره در تفسیر سوره فاتحه، یا همون بررسی کلی نماز و تفسیر سوره فاتحه. بحث‌های خیلی قشنگ و زیبایی داره. حتی در بحث بسم الله هم که صحبت‌های زیبایی داره. در ابتدا وقتی که صحبت میکنه از سوره فاتحه، میگه که خود سوره فاتحه انسان از دید سوره فاتحه مثل یک بذر هست. یک بذر استعداد داره دیگه. بله. برای اینکه تبدیل بشه به یک درخت. بله. خب این
استعدادهای زیاد درش، درش نهفته هست بالقوه. بله بالقوه هست. حالا برای اینکه بالفعل تبدیل بشود یک زمینه رشدی میخواد، یک امکاناتی میخواد، یک موانع و دست راهش برداشته بشه. امکانات بله، برای اینکه یه بذری تبدیل بشه به یه بوته یا تبدیل بشه به یه درختی، یه امکاناتی رو لازم داره. و یک موانعی هم که مانع شده که به این رشد برسه، اینم باید برداشته بشه. این همین قضیه انسان میاد. انسان هم مثل یک بذری است که خدا درش استعدادهای زیادی قرار داده. این استعداد میتونه در راه خیر به کار ببره، در راه شر میتونه که اصلا از این استعداد استفاده هم نکنه. حالا خداوندی که رحمان است و رحیم امکانات رو در اختیار انسان برای رشدش قرار داده، موانع را هم از سر راهش برداشته. بدین خاطر میگه وقتی ما میگیم که رحمان و رحیم، خداوندی که رحمان هست یعنی وزن فعلان دلالت بر پوری میده، یعنی که ذات خدا پر از رحمت، اصلا سر تا سر رحمت هست. رحیم بعد در ارتباط خدا با ما، یعنی پس هر چیزی که خدا به ما دستور داده و یا از اون نهی کرده در دایره اینی که از رحمتش هست، رحمت خداست. خداوند وقتی میگه من ظلم را بر خود حرام کردم، پس هیچ وقت به ظلم ما را دستور نمیده، یعنی دستورات خدا هیچ وقت در ظلم نیست. وقتی به ما فرموده این کار رو انجام بدید، ظلم نیست. نهی کرده، ظلم نیست، بلکه همش رحمت هست، چون از ذاتی این دستور رسیده که کلا ذات رحمت هست. پس دقت کنید در اولین گام وقتی الله، اولا که بسم الله، فقط الله، با نام الله شروع میکنه. حالا ما متاسفانه خیلی وقتا میبینیم وقتی طرف میخواد کاری انجام بده، یا مثلا علی، یا محمد، یا شیخ فلان. دقت کنید به اسم دیگران رو میگه، غیر خدا، در حالی که مؤمن چی؟ بسم الله، فقط الله. الله هم استاد ناصر اصفهانی و همچنین باقی علما از راغب اصفهانی اینا همه توضیح دادن که اصلا کلمه اله درش یعنی معبودیت هست همراه با یعنی محبت و تسلیم شدن هست. معبود هست، عبادت می شود اله با نام کسی که معبود من هست. من اونو می پرستم. این کسی که می پرستمش معبود من رحمان هست. شما در قصه های یونان و اغریق قدیم چی می خونید؟ خدایان خشم و غضب، خدایی که برای راضی شدنش دختران قربانی می شدن. بله بعد چقدر خون می ریختن که خدا آقا من الان راضی شده، انسانو می کشه برای راضی کردن خدا. خدای طوفان هست، این خدای فلان هست، این خدایان متعددی که همه درشون خشم و غضب هست، اما خدا که یکی بیشتر نیست میگه من رحمان هستم، ذاتم پر از مهر و محبت هست. و نسبت به شما هم رحیم هستم. پس این اولین انسان شروع میکنه و اولین سوره قرآن، شما قرآن شروع میکنید با نام و یاد خداوندی که پر از مهر و محبت هست، نسبت به بندگانش هم مهر و محبت داره. خود فرستادن قرآن از رحمت خداست، فرستادن پیامبر خدا رحمت خداست، به انسان عقل و هوش داده رحمت خداست. همش میاد رحمت خدا، ذاتی که پر از مهر و محبت است. آفرینش جهان هستی همش از مظاهر رحمت خداست. این دیدی که انسان مؤمن الان باید این قضیه داشته باشه. رحمان و رحیم بودن. خیلی این نقطه خیلی مهمی هست، یعنی غافل شدن از این آیه در واقع غفلت بسیار بزرگی هست و باعث میشه که انسان حتی برداشتش هم از دین یک برداشت خشنی باشه. یک برداشت تندی باشه. و خشونت از در رفتار آدم ها از همین جا نشأت میگیره. 114 بار بسم الله الرحمن الرحیم رو میخونه در قرآن کریم، ولی 113 بار اول سوره ها و یک بارم در سوره نمل هست. این رو میخونه 114 بار میخونه، ولی همیشه وقتی که آیات، وقتی که احکام، وقتی که شریعت رو مد نظر داره، یک موضوع بسیار پرخشونت سخت عبوس رو نگاه میکنه. این از کجا میاد این تصور غلط؟
از همین متاسفانه عدم برداشت درست، عدم فهم درست و عدم توجه به این آیه. بله بله، اصلا این رحمان و رحیم بودن، دین خدا رحمت است، ولی متاسفانه وقتی که برداشت بد میشه، دین خدا میشه دین چی؟ خشم و غضب و کینه و افراط و تندروی و کشتن و حتی ترشرویی. بله حالا بله. از اونش هم نگی ترشرویی بله. که اونایی که همه مردم انتظار دارن اون انسان متدین کمتر بخنده، کمتر شوخی کنه، کمتر، یعنی یک چهره عبوس در هم رفته غمگین گریه آلود همیشگی، در حالی که چنین چیزی رو ما در خود قرآن کریم نمیبینیم. حتی در آموزه های سنت میبینیم که فرق تبسم صدقه است. بله. اینو به عنوان یک صدقه معرفی میکنه. پس شما الان تابع دینی هستید که در این دین کسی پرستیده میشه که الهش هست که ذاتش پر از مهر و محبت. اصل این دین رحمت هست. دین رحمت هست، دین رحمت هست. پیامبر رحمت است. ما ارسلناک الا رحمه. تو فقط رحمتی فرستادیمت برای جهانیان، رحمت. با اینکه درش خب بحث جنگ و درگیری هست، مسائل دیگه است، اما میفرمان که همه اینها در دایره رحمت هست. ولی خب متاسفانه وقتی که برداشت درست از دین نیست، حالا میاد خیلی چیزا دخیل هست، امکان داره فرهنگ جامعه که هست، فشارهایی که درش بوده، فلان روش تأثیر میذاره، یک افکار تندی از قرآن میگیرد. اون جمالیات این دین، زیبایی ها این دین رو فراموش میکنه. امام شاطبی رحمت الله علیه فکر کنم در الاعتصامش صحبت میکنه یا در کتاب موافقاتش، موافقات هست، خیلی جالب هست، میگه که انسان مؤمن از یک جهت حتی کافر رو دوست داره. برای چی؟ به خاطر اینکه مخلوق خداست. تو خدا را دوست داری، این مخلوق خداست. بله. پس چون تو خدا را دوست داری، باید مخلوقش رو دوست داشته باشی. و پیامبرم همین گونه بوده. یعنی پیامبر درسته با مشرکین و با کفار جنگ‌های رو داشتن، ولی هیچ وقت تمنا نکرده که اونا به آتش جهنم فلعلک باخع نفسک علی آثارهم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا. و دعام بر علیشون نکرد. خیلی جالبه که دعای نزول عذاب نکرد. یه بارم که دعا کردن در بدترین شرایط بود، فرمودن که لیس لک من الامر شیء. بله. تو این حقو نداری. در جنگ احد بود. بله بله. بله. پس نگاه کن، دین خیلی دین رحمت هست. دین کسی است که فرموده که من ذات اصلا رحمت هست. ولی امروز اونایی که خودشونو متدین میدونن، مرگ بر اینو اون میفرستن، شب و روز عادت شده، سالهای ساله که این اتفاق میفته و مرگ بر اینو اون میفرستن. این چه ارتباطی با تعالیم دین داره؟ والا کلا با دین در این چیزا در تضاد هست. حالا امکان داره بیان برای این کار خودشون یه سری توجیهات هم بارد، امکان داره استدلال کنن از بعضی از آیات قرآن که قتل الانسان مثلا ما اکفره اینطوری میان. ولی اینکه شما اینو شعار اساسی قرار بدید که هر کس مخالف توست بعد مرگ برش باد، یعنی کشته بشه دیگه. مرگ بر باد یعنی کشته باد. بله. این خیلی فکر تندی است، افراطی است. بله، فکر تروریستی هست در واقع. بله، این که هر کی یا با من یا دشمن من. بله. با من نیستی پس مرگ بر تو. مرگ بر تو چی؟ بعد کشته بشی دیگه. دقیقاً. یعنی هم تمنای مرگش رو میکنه، هم برنامه ریزی برای مرگش رو. و چیزی که اصلا خدا اینو قرار نداده. وقتی خداوند داره به پیامبرش میفرماند که آیا تو میخوای مردم رو وادار کنی افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جمیعا افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین. اگه بحث اکراه بود من همه را مسلمان قرار میدادم، ایمان مؤمن میآفریدم. اما این سنت خدا نیست. اینجا در سوره انعام میگه که فلا تکونن من الجاهلین، از جمله کسانی که قانون خدا نمیدونن نباش. پس نمیشه بگیم که یا من یا خلاص هیچ کس. اگه با فکر من نیستی بعد از بین بری. این نمیشه. خدا قرار آزادی به انسان قرار داده. خیلی جالبه. یعنی اینکه انسان وقتی که به دیگران مرگ میفرسته و یا همیشه در فکر تقبیح دیگرانه، به این معنی که داره میگه من خوبم تو بدی، و در ذات هر تقبیح کردنی مدح کردنی هست برای خودش رو مدح میکنه، در حالی که خداوند آدم رو آفرید که گناه کنه و داره گناه میکنه. و از روز اول وقتی که میگه، همطوری که حافظم میگه وقتی پدر من گناه کرد من هم اون گناه رو میکنم، چاره ای هم نیست، ازش نمیشه دوری کرد. بالاخره توی چیز انسان هست. بله. بسیار جالب. وجود بسم الله الرحمن الرحیم
خیلی امیدوار کننده هست، خیلی امید میده به انسان و انسان باید حتما این معانی که در بسم الله الرحمن الرحیم وجود داره رو مرتب یادآور باید بشه انسان. به کسانی که داره آموزش میده، اونی که بر سر منبر میره، اونی که متصدی امر دین هست، باید حتما این معنا را قبل از معانی دیگه ذکر کنه. خیلی جالبه که در سوره فاتحه بسم الله الرحمن الرحیم میگیم، باز هم در خود آیه دیگر هم میگیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین و تکرار شدن این موضوع تأکیدی بر این مفهوم هست. بله. ما 2 دقیقه وقت داریم. 2 دقیقه فقط همین آیه رو کمی دیگه بیشتر توضیح بدیم در بحث همون رحمان و رحیم بودن خداوند. وقتی که ما میگیم که خداوند رحمان و رحیم هست، یعنی که خب از مظاهر رحمت خدا چیه؟ یکی این که امکانات رو برای ما مهیا کنه و موانع از سر راه ما برداره. بله. این امکانات فقط این نیست که در ذهن انسان بره امکانات مادی، این که هم پیامبران فرستاده، کتابای آسمانی فرستاده، فهم این کتاب، فهمش خیلی مهم هست. که به وسیله این فهم میتونه به فرقان دست بیابد، بتونه حق و باطل تشخیص بده که از صفات، از ویژگی های اساسی قرآن اینه، ذاتاً این ویژگی رو داره که اینها رو از خدا میخواهد. این امکانات هست دیگه. بله. عقل درست، ایمان درست، اندیشه درست، مغرضانه نباشه، اینا همه بعد موانع سر راهش برداره. موانع هر چی باشه، هر موانعی که هست در سر راه انسان که انسانو باز میداره از رسیدن به رشد و بلوغ فکری، رسیدن به خدا، این موانع سر راه برش داره. از خدا میخوایم، یعنی حتی این کاری که انسان الان انجام میدی با نام خداوند رحمان رحیم، خدایا این کارو برای من آسان کن، این کارو برای من قرار نده. میره خونه، انسان بره خونه خدا را فراموش کنه دیگه، تو خونه نشسته یا وارد سیستم شد خدا را فراموش کنه. بسیار متشکرم جناب شیخ منصور حسینی از اینکه قبول زحمت فرمودید و در این برنامه حضور پیدا کردید. از حضور شما بینندگان عزیز و اینکه تا این لحظه با ما موندید و پای گیرنده هاتون بودید بسیار متشکرم. امیدوارم که بتونیم در برنامه‌های دیگری زوایای دیگری رو و آیات دیگری رو که در سوره فاتحه اومده رو مورد بحث و بررسی قرار بدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.